سلام بچه‌ها، چطورین؟ من کوین فورس هستم. به چنل یوتیوب خوش اومدین. امروز اومدیم که یه ریاکشن دیگه با هم داشته باشیم. ریاکشن امروزمون مربوط به ترک فدای شاپور، ترک کمین هستش. بریم یه کوچولو برگردیم و بیایم و با هم داشته باشیم. Let's go. خب آقا جدا نمیدونم ولی 200 یه جورایی، ولی خب جوابی داده نشد و اونجوری که من کلا رو رسانه‌ها دیدم مثل اینکه حالا یه دیسی باشه. بریم ببینیم که چطور سازها روی هیچکسه نسبت به توییت‌های اخیر، ولی بریم ببینیم که چطوره. ترک 3 دقیقه و 17 ثانیه هستش که بریم ببینیم که چیکار کرده. بیتش هم با مهیار بوده. اگه که خوشتون اومد و لذت بردین یادتون نره که چنل من رو سابسکرایب داشته باشین، زنگوله تلین بزنین که ویدیو مطلع بشین، لایک و کامنت هم بده ویدیو یادتون نره. مرسی. آقا کاور آرت یه زمینیه که یک سری آدم ایستادن و یه هدفی اون وسطه، مثل این انگار که نمیدونم همه توی یه پوزیشن خاص، یعنی چطور بگم، انگار هر کسی توی یه جایگاهی قرار داره و بیشتری ها دور وایستادن، یک سری تعداد معدود وسط دور هدف ایستادن. خیلی سنگینه، تحلیل فکر کنم بیشتر از اینا داشته باشه. من حالا خیلی یه سری نکات خیلی کوچیکشو دارم کچ میکنم. بریم ببینیم که چطور هستش. بچه همون توی کمی زیادن دور همین الان یه سری چیزا تو ذهنم داره جرقه میزنه، ولی انگار چون که هیچ کس با فنای ملتفتی خورده درگیر داشت رو توییت صحبتایی بود، این که میگه بچه هامون کمین، حالا من همچین حسی دارم. ببینیم حالا در واقع داره انگار طرفداری از فناهاش میگه. بریم. پلیسو میزنیم زمین، میدوزیم براشون کفن، بچه هامون توی کمین زیادن دور همین، پلیسو میزنیم زمین، میدوزیم براشون کفن، ما زیادیم شما کمین، کمک نمیخوایم از کسی. ما زیادیم شما کمین. کمین اوکی، تعداد کمین، هم کمین و دوتا رو با هم نایس. ولی باز دوباره ذهنیت من داره فقط سمت هم میره، اینکه با تعدادمون بیشتره اگه بخوایم بزنیم نابودتون کنیم، اینکه خب واضحه داره چی میگه. ولی بریم ادامه، شاید بیشتر متوجه بشیم. کمونده که پسی خورش کنیم کلانو بر رو جیگر دندون مزا کمی دوون بیار همین رو دوری منگال لوپ شاپور 140 میگازه با یه کوبه رو به جلو، پشت سرم پر پوکه، کیفم کوب که دشمن گو خورش ملسه انگا خوکه، مثل که مغز ندارن تو جمجمه پشت چشا پوکه. مثل اینکه مغز ندارن تو جمجمه پوکه. فکر کنم اینجا اشاره به اون افکار مثلا میشه گفت یه جوری اینجا داره سیاسی میره، احساس میکنم. نمیدونم، بگذاریم بریم ببینیم ادامهش چی میشه. یه حالت افکار پوسیده و اینا رو داره میگه که حالا هیچی نباشه تو مغزشون. البته پوسیده چیزیه که پوسیده شده، نباشه اصلا نیست که پوسیده شده باشه. این دیگه خیلی سنگین تره. میگن همه چی داری پس چه مرگته، رو رپ حساب میکردیم بود کلامون پس معرکه، من بیتامو میکشم چه برسه به شما، نوک خودکارو میذارم رو قلب سرد شعر. میگه من بیتامو میکشم چه برسه به شما. خیلی خوب داره میگه. ببین نمیدونم بچه‌ها، واقعا به این قضیه که حالا پوری هم بخواد بزنه، خب بالاخره بی جواب موند. اون دفعه تقریبا یادم میاد به صورت سگانه یه دیسایی زدن دیگه که من فکر کنم یکیشو ریاکشن داشتیم اگه اشتباه نکنم، باز هم من اون تایم نرسیده بودم. ولی یه جوری آخه چجوری چرا این دفعه مثلا ستایی مثلا دیس مثلا نزدن، 3 تا ترک ندادن، معمولا اینجوری بود. یه خورده خیلی چیزا هنوز علامت سواله، میدونی؟ بریم ادامهش ببینیم چطور میشه. باید بود دو بدخامون بنی جای دستش، یه رو نمیفهمن کشتنش یا بیماری رفته، دیدی نیستیم فکر کردی همه چی تمومه، بشین ملتفت تکمیل همه چی تمومه، ببین
وایسا یه دونه تیکه اومد گفتش که نمیدونن کشتنش یا از بیماری مرده. این تیکش یه فکتی داشت میگفت، من حالا تا یه حدی کچ کردم ولی نمیدونم شما به همون دید برداشت کردین یا نه. من یاد یه سری چیزایی افتادم که کلا وسط فکت بار گفته میشه، مثلا همچه حالتی دیگه نمیدونی واقعا مثلا طرف فلانی میگن اینطور شده واقعا اینجوری شده یا مثلا کشته شده. میگی چی میگم؟ اوکی. جنس دارم بیشتره یه پاساژ، زنگ خورم بیشتره یه آژانس، دست تو بندا بهم نگو داداش، چاقال خلافکاراش به من میگم بابا. دادی گفت خلافکارش من میگم بابا، یعنی رئیسشون منم، در واقع هدشون منم، ملتفت نو که همه بالاست. اوکی لیتس گو. بچه هامون توی کمی زیادن دور همه، پلیس رو میزنیم زمین میدوزیم براشون کفن. یه جوری هم وای یه جوری میشه اصلا خیلی بیتش قشنگه. یه جوری هم اینجوری میتونم کشف بکنم که این که میگه بچه‌هامون کمینن یعنی منتظرن که مثل آرامش قبل طوفان، منتظرن که سریع الان جرقه بزنن، یعنی کمین کردن منتظر حرکت بعدی تن. یه همچین چیزی هم میتونه باشه. حالا ممکنه به گاتپوری بزنه یا هیچ کس بزنه، شاید هم جفتشو بزنه، نمیدونم. تا الان من چیزی مستقیم‌وار حس نکردم که بخواد گفته بشه. بریم ادامه‌اش. بچه‌هامون توی کمی زیادن دور همه، پلیس رو میزنیم زمین میدوزیم براشون کفن. با نفسم قاطی میشه مه صبح، روشن سیاهی جنگل توی چش گرگ. در واقع وای چقدر قشنگ توصیف کرد. در واقع داره میگه فرض کن هوا همه جا مه‌آلوده، خب دیگه واضحه وقتی مثلا نفس میکشی تو اون شرایط خب زیاد مشخص نیست که مثلا هوا اگه سرد باشه اون بخار نفس تو هوای مه‌آلود. بعد از اون ور میگه تو حالتی که جنگل تاریک باشه، آره دیگه تقریبا گرگ و گربه‌سانان تقریبا میشه گفت، آره دیگه یوز پلنگ و اینا اصولا میبینن، واضحه براشون، وضوحه. خیلی توصیف قشنگ. میگه الان برای من همه چی واضحه مثل روز روشنه. قشنگ اینجوری داره توصیف میکنه، یعنی منتظر حرکت بعدیتم، میدونم میخوای بعدش چیکار کنی. اوکی. با اینکه همه جا یه جوری کردیم مه‌آلود شد مثلا بقیه متوجه نمیشن، ولی برای من و برای ماها واضحه. اوکی. به نبودنم خوش نکن دل تو، منتظرم تنها باشی تا بگیرم خیر تو. قفله به رو در همه کلبه ها، دنبالتم مثل رو سنگ محفلمون میشین. من این دنبالت هم بگیرم خیلی کاملا ریاکشنی اینجوری کردم، ولی واقعا همین پرام، یعنی همونی که گفتم دیگه، نگم دیگه منتظرم تا یه جا. ولی این که میگه تنهایی، باز ذهنیتاً به جفتشون میره. شما کدومش کچ میکنین که بیشتر به پوری داره میزنه این حرفو یا داره به میگم هیچ کس داره میزنه؟ شاپور که خوشین شد، مغزم رگ برگ شد، نمیدونم. بریم ادامهش. فلمون میشی نقره داغ، آتیشمون روشنه تو دل کو، بیتابمون نازل میشه مثل آیه ها، واسمون راهو وا میکنن قاتلا. وایسا بیتش قشنگ مصری شد، دیره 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 دیره، رفت تو دل کوه، بعد بیتش هم چمالکی شد. اوکی. تا به جنبی دور تو تاریکی میگیره، دونه دونه زیاد بشن سایه ها، اگه خیز بردارم میذاری پا به فرار. اوکی میگه اگه خیز بردارم میذاری پا به فرار، یعنی انقدر خب ترسو بودنشو داره نشون میده. ممکنه اینجا بیشتر به بازم جفتشون بازم هر چی میریم جلو، یعنی هیچ توضیح یا توصیفی نمیاد که مثلا میگم 100% ایشون یا ایشونه، یعنی پوریا داره میزنه یا. ولی اینجا که داشت میگفت منتظر بود، یعنی خیلی وقت بود که مثلا یه همچه حالتی گفت، اونجا بیشترین شکم باز رفت سمت پوری نسبت به مثلا شرایطی که گذشته تا الان، مثلا از اون تایمی که دیس و دیسپک بوده و تا به الان نسبت بینه. پیدات میکنم من تو بری تو قاره هرا، یادت نره آدم وحشی ترین حیوان جنگل، کاسه سرتونو میکنم جام شراب، گاو درسته کاسه سر رو به جام شراب. حرام، یعنی
اوکی یعنی در واقع آره، یعنی می همون دیگه. آره خودم هی کچ میکنم هی میگم آره هی از من. اوکی بریم. گاو درسته میچرخه رو آتیش، قافیه ها مثل سیخ فولادی، شکارچی ماهر همیشه ساکته، دریا عقب میره قبل سونامی. شکارچی حرفه‌ای همیشه ساکته، یعنی خودشونو داره میگه، یعنی ما جزو شکارچی‌های حرفه‌ای هستیم و منتظر حرکت بعدی تیم ساکت نشستیم ببینیم که چی قراره برامون بیاوری، چه برایمان آورده ای و هدف قرارت دادیم. یعنی الان تو هدف ما هستی، اسم ترک هم که کمین هست. اوه دریا میره عقب قبل سونامی، راست میگه. سونامی که میخواد بیاد همون آرامش قبل طوفان خودمون بچه‌ها. الان یعنی ما کشیدیم عقب، یعنی نمیدونم شاید به خاطر همینم باشه که مثلا 3 تا ترک شاید تا الان یه جا ندادن، 3 ضرب در واقع یه جا ندادن. یعنی فعلا اینو برای آماده باش فرستادیم که تو حواستو جمع کنی. ما آماده ایم که تو شروع کنی بگیریم رود قشنگ. بچه هامون توی کمه زیادن داره همه، پلیسو میزنیم زمین میدوزیم براشون کفن. بچه هامون توی کمه. این وکال خانم که وسط میاد میخنده خیلی جذاب ترش کرده، یهو خیلی باحال شده. دن داره همه، پلیسو میزنیم زمین میدوزیم براشون کفن. خیلی قشنگ بود، خیلی قشنگ بود. قشنگ یه آماده باشی داد. اولش فکر کردم داره سیاسی شروع میشه، ولی هرچی رفت جلوتر دیدم نه، انگار داره یه تیکه هایی میاد، یه در واقع جواب هایی داره، یعنی در واقع جواب که نه، یه جور داره آمادگی لازم رو میده که هدف قرار بدیم و بزنیمت. نمیدونم، حالا من طبق رسانه‌ها که نگاه میکردم در واقع هیچکس مثل این که رو توییتر با فنای ملتفت انگار درگیر میشه، صحبت میشه و به صورت خلاصه بار، به این صورت که در حالا ممکنه جوابهای اون هم بگه که ما آماده ایم، یعنی در واقع طرفداری از آنها باشه. این خوردم میتونه به این باشه. در کل امیدوارم که لذت برده باشین. به نظرتون تو کامنت بگین، لایک نگهتون نره، زنگ تلگرام بزنین که من ویدیو میذارم براتون نوتیف بیاد و مطلع بشین از ویدیو. مرسی که تا اینجا ویدیو دیدین، مراقب خودتون باشین و پیس.